درود دوستان عزیزم، من نازنین هستم و خیلی خوش آمدید به کانال سفرهای من. امیدوارم از هر کجای دنیا در حال تماشای ویدیوی من هستید حال دلتون عالی باشه. چه خوبه سقفمون یکی باشه با هم، بمونم منتظر تا برگردی پیشم، تو زندونم با تو من آزادم. دوستان امشب در گذر گردشگری باب همایون هستیم که مثل خیابون 30 تیر همچنان شلوغ و پر از جمعیته. شما اگه 1-2 نصف شب هم به اینجا تشریف بیارین این شلوغی و ازدحام جمعیت رو میبینید. پنجشنبه جمعه ها اینجا مسابقه و چالش غذاست. امشب میخوایم با هم 2 موسیقی زیبا رو به تماشا بنشینیم. البته اجرا و رقص دلقک‌های مهربونی که با حضورشون شادی بیشتری به این مکان بخشیدن. توی محلمون خوشگلی پیدا شده، بین جوانای محل بلبل برپا شده. میگن تکه عروسکه، میگن که باره نمکه، دلم میگفت برو ببین ماه اومده روی زمین. میگن پر از ناز و عداست، میگن تکه عروسکه، میگن که بار نمکه. دلم پا بذاری جونمو فدات کنم، آرزو کنم از خدای مهربون عشق ما از دو زمین. بر کارگه کوزگری رفتم دوش، دیدم 2000 کوزه گویا و خموش. ناگه این عمر 2 روزه رو وفادار نشد، میخورد برای سابسکرایبر من شادش میگم حتما دوستان لطفا سابسکرایب کنید، حتما اون زنگوله کنارم بزنید تا هر موقع ویدیوی جدید گذاشتیم براتون بیاد. تا بریم یک کار شاد بخونیم. موافقین؟ یه دسته قشنگ به افتخار خودتون بزنید تا شادش کنید. اینجا بره بالا صدای دستتون عملت نشه. اون دختر همسایه شبای تابستون راهی می اومد توی بوم، هر دفعه یک گلی پرت میکرد میونه خونمون، یعنی زود بیا روی بوم دلش نمیگرفت آروم. لا لای لای لا لای لای لا لای لای لا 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 لای لا لای لا لا لا. طی میکردم با چابکی پله ها رو 10 تا یکی تا میرسیدم اون بالا قایم میشد میگفت حالا اگر رسیدم
باید دنبالم بگردی، اگه راستی مردی باید دنبالم بگردی. بازی قایم موشک حالی داره، با یه دختر با نمک حالی داره. موشک آسه برو بازی کردی، اگه پیداش بکنی خیلی مردی. خلاصه آخر پیداش میکردم تا میتونستم نگاش میکردم. میگفت دارت بگردم منم دورش میگشتم، میگفت دارت بگردم منم مچش میکردم. حالا یواش یواش تو قلبم، یواش یواش منو دیوونه کرد. یه بار دیگه یواش یواش تو قلبم خونه کردی، یواش یواش سر دستتو نمیادم. شب که میشد که باشی تو رو من میدیدم، دلبوسه های عشقو از لبات میچیدم. چه هایی زیر صفحه بود لالایی میخون صدای بارون. یواش یواش تو قلبم خونه کردی، یواش یواش منو دیوونه کردی. یواش یواش تو قلبم خونه کردی، یواش یواش منو دیوونه کردی. تقدیم شما. مرسی دمتون گرم. امیدوارم که تا اینجای کار بهتون کلی خوش گذشته باشه و تونسته باشم یه لبخند قشنگی به لبای قشنگتون آورده باشم. تا شما یه چرخی داخل گذر گردشگری با همایون بزنید و برگردید، من با سجامو شروع کنم. یه چند دقیقی من ترک میرم. مرسی. نم نمای بارون آروم توی خیابون اومد، شاخ گل من نیومد، سایه بونم آسمون شد، ماه آسمون در اومد، شاخ گل من نیومد. وای صدا دستاتون رو بیاد. همه گلا میدونن تو نیای بهار نمیشه، باغ آرزوی قلبم بی تو لاله زار نمیشه. آخ همه گلا میدونن تو نیای بهار نمیشه، باغ آرزوی قلبم بی تو لاله زار نمیشه. باز شکستم نشستم دلو دیوانه کردم، رو دوشم جدایی دوباره خونه کردم. من خودم دنیای دردم، خودم دنیای دردم. رو بوم خیالم دوباره سایه دیدم، نگاه دونه شهایم براش از وقت کشیدم. درد این عشقا کشیدم، درد این عشقا کشیدم. نم نمای بارون آروم توی خیابون اومد، شاخ گل من نیومد، سایه بونم آسمون شد، ماه آسمون در اومد، شاخ گل من نیومد. وای تقدیم شما. مرسی.